درود دوستان، دازور علی خدمتتون هست در این پارت بسیار ویژه. دوستان خوشحالم که دوستانی مثل شما دارم در این کانال فوق حرفه‌ای آموزش دازینگ. دوستان عزیزم، امروز یک مبحثی است که بسیار باید دقت کنید در یک محیط بسیار باستانی و عجیب، که در این محیط اول کار بگم یک مدالیوم 120 گرمی طلا 1353 اینجا پیدا شد که بالاخره خب اون موقع پول بالاخره حالا هر چی بخوایم مثلش داریم دیگه رفت، حالا نیستش در حال حاضر. دوستان عزیز، امیدوارم با انرژی با قدرت تمام این ویدیوها را ببینید و به کار ببرید. دوستان عزیزم، مبحث ویژه امروز نمادهایی هستند که یا دست تراشن، ساخته دست بشر هستند، یا نمادهایی هستند که طبیعت درست کرده و انسان به بهترین نحو ازشون بهره برداری کرده. در این دره بسیار اسم مهمی هم روش، اسم باستانی روش هستش. پس میشه یا نمادهایی که ساخت دست بشر، نمادهایی به صورت طبیعیه، و نمادهایی که به چی میگن؟ مثلا یک سنگ، یک نمادی باید قابل جا به جا شدن نباشه. دوستان عزیز، به این میگن یک نماد خوب. مگه میشه یک طرحی، یک نقشه یا یک چیز روی یک سنگ 20 کیلویی بکشی که قابل جا به جایی باشه، یا طبیعت جا به جاش کنه، یا باد، باران، بالاخره هر چیز، حالا شیب زمین، شیب تپس، اینا را مثلا طی بارش ها یا خدمتشون رانش زمین مثلا بیاد همین جابجا کنش. همیشه نمادها نمادهایی هستند که غیر قابل جابجایی هستن. دوستان میریم جلوتر که یک نمادی بهتون نشون بدم. برای اولین بار میخوایم اونجا اقدام به زدن و از 0 تا 100 انجام بدین. دیگه خودتون فکر کنین میخوایم چه تکنیکی امروز اینجا به کار ببریم. دوستان، نماد بسیار زیبایی هستش، چون دوستانی هم ما براشون احترام زیادی قائلیم که تو مبحث نمادخونی فعالن و بسیار بسیار تلاش میکنن، برای ما خیلی قابل احترامن. ما اینجا یک نمادی داریم که میریم جلو، از نزدیک شما ببینید که چه نمادی و چه جای مهمی هستش. و در فاصله 400-300 متر اینجا یک مدالیوم 120 گرمی طلای 24 عیارم پیدا شده. دوستان عزیز، با ما باشید که مستقیم میریم اونجا سر دقیق نقطه و اونجا صحبتامون آغاز میکنیم و نقطه زنی هامون و ردیابی هامون. در این شیب تپه رو ببینید، شیب تندی هستش، ولی تکنیک های باستان براشون مهم نبود که تپه شیب داره، شیب نداره، بلند، کوتاه، اینا معنی برای دنیا و چیز باستان، تمدن باستان نداره. در بدترین شرایط، در بهترین شرایط اقدام به پنهان کردن و دفن اشیاء باستانی میکنن، ولی روی نمادها بالاخره چون غیر قابل جابجایی بودن و نمیشد جابجاییشون کنی، رو اونجا حساسن و اینجا باید با دقت بررسی بشه. دوستان با ما باشید که مستقیم میریم روی نماد که از نزدیک ببینید، قضاوت کنید و شکل و شمال یک نماد را به خاطر بسپارید و چطوری خود نماد رو بزنید، چطوری شما اطرافش رو بزنید. اینجا را کلا مو به مو در نزدیکی خود اون سازه بسیار مهم باستانی توضیح میدیم. عزیزان با ما همراه باشید. همراهان کانال دازور ترنینگ، دوستان عزیزم، شاید برای شما عجیب باشه اومدیم جایی و دوست داریم اینجا دوستانم یه چالش بذاریم. تو این منطقه شما چی میبینید؟ به نظر خودتون کسی چه حدسی میزنه؟ در یک شیب شاید 30-40 درجه، شیب بسیار تندی هستش، ولی خب اینجا اسلامیه، اینجا خودشو ثابت کرده، اینجا امتحانشو پس داده، اشیاء داده. وقتی میگم 1353 سکه مدالیوم 120 گرمی، حالا به بالا گرمش بماند 120 دیگه تو ذهنتون داشته باشه، حالا چند گرم بالاتر اینجا پیدا شده. بسیار منطقه نامی هستش. دوستان عزیز، شما اگه دقت کرده باشید، ما از دوستان میخوایم همینطوری روی فیلم، روی چیز یه نگاهی کنن ببینن آیا به چیزی
برخورد میکنن؟ آیا چیزی هست که توجهشون رو جلب کنه تا اینکه من برم دقیقا اونجا و از نزدیک برای شما بگم ما با چی اینجا طرف هستیم؟ من میرم که نمادا نشون دوستان بدم با فیلم برداری عالی دوستمون که از هر زاویه‌ای بتونه بگیره. دوستان عزیز، اینم لاک پشتی که میگن، اینم لاک پشت، این سر لاک پشت، این گردن لاک پشت و اینم خود لاک پشت. ببین دوستان عزیز، میخوام در جریان باشید. اصلا دست طبیعت، حالا شاید دست بشرم، تمدن‌های باستانی هم اینجا کار خودشو کرده باشه، ولی با دقت اینجا رو نگاه کنید. من وایسادم دقیقاً روی لاک پشته. دقت کنید، این سر لاک پشت هستش، اینجا بدن لاک پشته و اینقدر زیبا تراش خورده که باعث تحیر و چیز میشه. اصلا آدم خودش تعجب میکنه یک لاک پشتی درون شیب اینجا چطوری قرار داده شده. تمام زوایای این لاک پشت همینطور که میبینید مشخصه. از پایین یعنی داره رو به سمت بالا رو نگاه میکنه. لاک بسیار جالبی داره، لاک پشتی است در یک شیب که الان ما دوباره از پایین میگیریم. از دوست فیلم بردارم خواهش میکنم یعنی از اینجا یه ویوی بگیره که دوستان این لاک پشت به این زیبایی ها اینجا ببینم. من بغل لاک پشت وای میسم که دوستم یکم اگه زاویه‌ش هم بهتر کنه ازش خواهش میکنم در یک موقعیت چیزا قرار بگیره که این لاک پشتی که مشاهده میکنید برای اولین بار هستش که ما در آموزشامون رو علائم چیز میریم، حالا دستساز طبیعی یا علائمی که باستان تراش دادن. این لاک پشت ما الان برای شما سیستم زدن، سیستمی که شما باید در مواجهه با چنین سازهایی چطوری عمل کنید، اینا را خدمت شما عرض میکنم و من اینجا همینجا وای میسم از نزدیک توضیح میدم که شما دوستان در جریان باشید. حتی یک دیوارم پشت خود لاک پشت هستش که دیوارم در ادامه بهتون نشون میدیم. دوستان عزیز، شما وقتی یک نمادی پیدا میکنید در یک محیطی، حالا اینکه نمیشه مثلا شاید اصلا محیطم اصلا کسی اسمش هم بلد نباشه، ولی خب محیطه. وقتی شما در یک محیط، ببین اینجا چقدر شیبه که من نمیتونم وایسم، ولی تمدنه، ربطی نداره، کار خودشو میکنه، تکنیک های ویژه خودشو تمدنای باستان اجرا میکنن، حالا در هر سطحی، در هر شرایطی، در هر مکانی که به ذهن طرف نرسه. ببین دوست عزیز من چقدر جالب تراش خورده سر لاک پشت. من از دوستم میخوام حتی گردن لاک پشتم اینجا من لیز نخورم، گردن لاک پشتم اینجا چیز کنه که حتی مثلا سر جداست از خود لاک. چقدر طراحی زیبایی. یه تیکه سفال هم اینجا هست که بغلش هست و ما دست نمیزنیم به طبیعت و هر چیز سر جا خودش برمیگردونیم. سر بدن کامل لاک پشت. شما در چنین مواقع و در چنین جایی که قرار میگیرید دوستان، اولین چیزی که چشم شما رو میگیره خود این سازه است، خود این مجسمه یا پیکر تراش خورده یا هر چیز سنگی. ولی خب شما باید یه مجموعه فرمولا اینجا به ذهنتون بسپارید. شما اینو مرکز حساب میکنید، شعاع به کارتون میدید تا شعاع 500 متری. ببین دوست من، همین سر بالایی تیزی که بالای سر من میبینید، شما باید تا شعاع 500 متر این سر بالایی 500 متر پایین زیر تا بخوره به زمینهای کشاورزی از شمال جنوب شرق حالا هرچی به شما راه داد تا شعاع 500 متری اطراف خود این سازه هایی که به این شکل زیبا تراش خوردن اینا را میدید. ببین اصلا حرفی برای گفتن نمونده دیگه. تمام این لاک پشت از فاصله 100 متری میشه تشخیص داد. ولی ما به چه دلیل امروز شما را آوردیم اینجا؟ چون ما میدونیم اینجا محیط بسیار باستانی هستش و 100% چیزایی به ما هدیه میده که ما هم در کانال به دوستان هدیه بدیم. عزیزان من دقت کنید،
پس شد از هر 4 جهت شما اقدام به زدن میکنید، شمال، جنوب، شرق و غرب. حالا هر چیزی که خدمت دوستان عزیزم عرض کنم راه داد، شما اونجا چیز میکنید. حتی ما الان اینجا هم که از دوستم خواهش میکنم از پایین بیاد و یک نمای زیبایی از پایین دست کار بگیره آرام و ببینید این لاک پشت به چه سیستمی اینجا خوابیده. حتی بخوای حساب کنی با این ظرافت، دوست عزیزمون فیلمبردار محترم لیز نخوان، حتی اینجا را که شما از دوستان خواهش می‌کنم جا من وایسه که توضیحات لازم رو من روی سازه اینجا بده. دوست عزیزم دستم این چوب درخت بلوط بگیر که ببین دوستم اینجا شما مشاهده میکنید عین دم خود لاک پشت. اینجا خود لاکش هست، از هر دو طرف تراش خورده، اینجا هم سرش هست، اینجا هم گردنه، اینجا هم خود گردن تراش خورده، یعنی سر لاک پشت از لاک بیرونه، خود سر لاک پشت از لاک بیرونه. حالا ما میخوایم تکنیک ها رو اینجا به شما ارائه بدیم که شما دوستان عزیز و ما چیکار کنیم و باید با چه تکنیکی پیش بریم. در ضمن از دوستم خواهش میکنم اینجا رو هم دقت کن دوست عزیز من، یک دیواره که شما بندکشی های دیوار هم اینجا شاهد هستید. ببینید این یه بندکشی های درون دیوار، یک دیواری هم مایل به سمت شرق خود این سازه هستش که از دوست فیلمبردار خواهش می‌کنم اینجا هم قرار بگیره و دیوار حتی چیزای بندکشی های بین دیوار هم مشخص هستش. اینم که خود لاکه که دوستان عزیز میبینن با چه دقت و چه ظرافتی. دوست از خود لاک رد شو که بریم بالا رو به رو بگیریم. از دوستم خواهش میکنم بیاد اینجا که ما فرصت داشته باشیم و اینجا بگیم که چی به چی هستش. دوستان عزیزم ما اینجا از نقطمون فاصله میگیریم. اولین کار ما شاید 500 متر که برای خودمون داریم، برای کل پروژه کاریمون در نظر میگیریم. 500 متر حتی قارایی هست اطراف، حتی اینا مد نظر ما هستن تا بخوریم به سر بالایی، سر زیری و این. و فعلا ما میایم که خود این لاک پشت رو از فاصله 20 متری 30 متری ما یک دستگاهی بزنیم. از دوستمون خواهش میکنم با ما بیان. بله ببین شیب خطرناکه، شیب تندی هستش ولی خب دنیای باستان. چقدر جالب این لاک پشتی که من دارم با انگشت به شما نشون میدم، ببینید با چه ظرافتی هستن. نمیدونم چی بگم، فقط میدونم واقعا یه لاک پشت اینجا فقط سرش از لاک بیرونه، حتی رو گردن خودش از همین فاصله میتونید دقت کنید خودتون تو فیلم بعد از نزدیک زوم کنید ببینید که چه تراشی هم رو گردن دادن، یعنی یک لاک پشت کامل و اوکی. خب ما از فاصله تقریبا اینجا 10 متری نقطه هستیم، اقدام به زدن با خوراک‌های مختلف میکنیم. اجازه بدین من کیف حمل و تشکیلات اینجا زمین بذارم. دوستان عزیز باز روز از نو روزی از نو شما میایید آنتن گذاری میکنید. اولین حرکتتون حین آنتن گذاری اینه که هیچ گونه سایش و استکاکی بین آنتناتون وجود نداشته باشه و همینطور که میبینید هیچ. حالا اگه بخوای حرفه‌ای‌تر هم چیز کنید دستتو یه ذره بغل آنتن نگر میداری، یه 4-5 بار تابش میدی، میبینی نه چرخش بسیار عالی هستش. دست دیگه هم همین حرکت انجام میدی، دستت یه ذره پشت آنتن نگه میداری که پرت نشه گمش کنی و آنتن الان آماده است. این آنتن الان ما میخوایم رو به خود این لاک پشت یک دستگاه بزنیم ببینیم جریان چیه و ما به چی میرسیم و همچنین 500 متر اطراف هم ما باید بزنیم. اینجا دیگه معنی نداره شما شیب دارید باید بر شیب طبق فرمولا غلبه کنید، از بالا به پایین میزنید چون خستگی داره، رو ذهن رو مغز تاثیر داره، نمیتونید از بالا 500 متر شیب رو میزنید به پایین، ولی اینجا رو از همین جا که بزنید هم کف خود این دره یو شکل میگیره، هم تا شای دورتر شما میتونید به هم این در چیز مقابل
اونور دره را میتونید اینجا بزنید، چون ما مسلطیم و این دیگه برای ما کاری نداره. دوستان ما میخوایم اینجا اقدام به زدن با یک خوراک نقره و بعد با طلا کنیم. با ما باشید دوستان، ببینید ما با چه تکنیکی اینجا داریم کار میکنیم. دوستان ما خوراک گذاریمون خوراک همین نقره است، نقره باستانه. خود همین لاک پشت الان به عنوان یک نقطه میزنیم. فعلا بس اینه که خودشو بزنیم، بعد محیط اطراف یک پرگار یا در نظر بگیرید در شعاع 500 متری خود این لاک پشت به این زیبایی که اینجا خفته است و دنیایی از باستان درونش پنهونه و ما نمیدونیم. در خدمتتون هستیم که این رازهای باستان را اینجا فاش کنیم و به شما بگیم. ببین دوست من، شما هم میتونید سر پا باشید ولی وقتی زانو بزنید شما بهتر کنترل دارید. من الان زانو میزنم، ببین دوست من یه سنس کوچیکم انجام میدم به همین راحتی. ما میایم رو خود سازه، ببینید اصلا خود سازه جریانش چیه. بعد میریم میای بالا، دستاتونم خواهش میکنم کارآموزا دستاشون باز از بدنشون نکنن، بخصوص تو محیط های که بالاخره تعادل کمه. حتما دستاشون این بازوهاشون به بدنشون بچسبونن که تعادل بیشتری داشته باشن و یه ذره از خود آرنج. الان ببینید دوست من عمدن از بالا شروع میکنم ولی چون ما اختلاف ارتفاع داریم باید بریم از بالا بزنیم. این بحث آموزش. من اینجا شروع میکنم. ببین دوست من اینجا چیزی به من نداد، من هنوز سراغ لاک پشت نرفتم عمدن. اینجا هم یکی رو به پایین میزنم. ببین دوست عزیزم رو به پایین دره میزنم. یک دیوارهای سنگچین اونجا هستش که حتما اونجا رو باید بزنیم. من یکی میزنم تا بعد با دقت اینجا همونطور که با یه سرعت برگشت میریم. الان برای خود لاک پشت این یه دستگرمی بود، مثل یه آوانس دادنه. خب الان نقطه رو اول یه 2 بار این برو رو فوری بزن، بعد شروع کن نقطه دقیق بزن. ما الان خود لاک پشتی که خوابیده میخوایم بزنیم و فرمول هایی که خدمت شما عرض کنم دوستان تو ذهنشون هست ببینیم به چه نتیجه ای میرسن. دوست عزیزم با دقت ببین، جفت آنتنا رو از دوستان خواهش میکنم کل 2 تا آنتنا زیر دید دوربین داشته باشه. ببین دوست عزیزم، ببین به چه راحتی، یعنی چون نقطه نزدیکه دستگاه بلا فاصله واکنش روش نشون داد. این یه باری که من گرفتم به درد من نمیخوره. من باید 5 بار حداقل به نقطه رو بگیرم تا مطمئن بشم. تا این 5 باری هم که شما میزنید که دقت شاید 10 بار بخوای بزنی، ولی دوست عزیزم دقت کن و استراحت یادت نره. ما یه بار دیگه میزنیم. دوست عزیزم نگاه کنید خواهشاً. ببین شما از اینجا چی میفهمید؟ اگه کسی میتونه این یک چالش روی این هدف، ببین دهنه آنتن چند متر، شما از همینجا میتونید بفهمید وقتی دهنه آنتن مثلا حدود 7-10 سانته چند متر ما داریم تا روی هدف. شما با توجه دوست عزیز من یک نکته اینجا هست، هنوز ما نرفتیم روی کار، هنوز ما از فاصله چند متری با هدفمون فاصله داریم. ولی اینجا یه نکته شما دوستان میخوام ذهنتون رو درگیر کنید و پیش بینی کنید. ببین این آنتن روی این هدف چی نشون داده. ببین دوست من بازم میگیرم، این آنتن چی نشون داده به نظر شما؟ من میام زیرش، من میام عمدن میرم زیر کار. ببین چی به من نشون، من میام بالای کار. این آنتن چی به من نشون داد؟ ببین چند ثانیه هم فرصت میدین تا دستگاه نقطه فیک از نقطه اصلی جدا کنه. ببین دوست من به نظر شما چی به من نشون داده اینجا؟ دوستان خیلی دلم میخواد پیشگویی هم کنید، یعنی همینطور که دستگاه دارید میزنید دستگاه داره با شما هم به شما قدرت دید میده، با دیدتون مسلطی، هم با شما حرف میزنه. الان اینجا داره با ما صحبت میکنه، داره چی میگه؟ ببین علیرغم اینکه داری میبینی خیلی راحت، ببین دوست من خیلی راحت در اکی ثانیه، یعنی برداشتن 60 تایی من پشت آنتن رو دقت کنید، باید به این حد برسید بعد بتونید دوران حرفه‌ای‌گری ها شروع کنید. اگر 5 ثانیه دست اینطور کنی و بعد از 10 ثانیه اینجا تعادل دائم، شما باید طوری باشه که وقتی دستت پایینه تا اومدی بالا در کسری از ثانیه ول کنی. ببین الان فرصت بهش میدم. حالت اول این چی نشون؟ این نشون میده دوست عزیز من از همین فاصله بدون اینکه من برم جلو. حالا شما این یه تپه بزرگ فرض کن،
از هر فاصله بزنی میدونی جنست کجاست. الان من با توجه به برگشت آنتن و همگرایی آنتن من متوجه شدم شیء ما در کجای این چیز قرار داره. ببین دوست من، شیء ما در کجای این ساز قرار داره. ببین الان من عمدن دارم بدن ما کج میکنم که شما دوستان عزیز متوجه بشید. ببین من عمدن دارم میرم سمت بالای سر لاک پشت. ببین کجا میاد دستگاه، کجا میره دستگاه؟ دقیقاً میره پایین دم لاک پشت. یعنی میگه هر چیزی هست. ببین دوست عزیز من، اگر چیزی اینجا هست زیر پایین تر از دم لاک پشت، یعنی دقیقاً زیر دم لاک پشت هستش. ببین من دوباره با دقت، ببین دوست من، با توجه به فاصله دهنه دو آنتن ببین چقدر فاصله دهنه جلوی دو آنتن رو ببینید. کله لاک پشت رو نگیره. ببین ما روبروی سر لاک پشت میگیریم. ببین این یک درسه. ببین تاب میخوره میاد پایین لاک پشت، من میرم پایین تر توی شیب برمیگرده میاد پایین لاک پشت. من دوباره گردن لاک پشت به بالا رو میگیرم، یعنی سر خود لاک پشت رو هدف قرار میدم با چند متر بالاتر. ببین چه واکنشی ما داریم. ببین دستگاه عیناً داره میگه شما یک چیزهایی در پایین دست کار دارید. حالا من بلند میشم که ایستاده بزنم. این یک توضیح اجمالی بود روی کار و من اینجا باید ایستاده برای شما بزنم که دقت کار و چیزها بهتر انجام بدم، مسلط تر وایسم، چون اینجا شیبه و ما مرتب داریم لیز میکنیم. ببین دوست عزیز من دوباره از دوستم خواهش میکنم که خود آنتنا رو بگیره. ببین یعنی در کمتر از ثانیه روی زانو وایسادن خوبه، ولی سر پا وایسادن دیگه میلیمتری. ببین الان من بین آنتنا شاید 6-7 سانت فاصله باشه. 6-7 سانت فاصله رو من اینجا میخوام یه متراژی به شما بدم. از همینجا که دوست من میگیره 1 متر، 2 متر، 3 متر، 4، 5، 6، 7، 8، 9، تقریبا 10 متر. من چون سرازیری حدسی گفتم نمیشه برم، خیلی لیزه. اینجا از فاصله وقتی آنتنا نوکشون در این حد اومد، ببین همینجا شما یک کلاس آموزشی برگزار کردید و با دیدتون و با نوک آنتنا میفهمید که در چند متری هدف هست. ببین دوست من، خب فرصت میدی. ببین الان دستگاه فرصت، خب الان دیگه اوکی شد. الان دیگه دستگاه روی یک چیز وایساد، تراز، یک فاصله تراز وایساده که من نباید غالبا حرف بزنم ولی بس آموزش. خب یعنی جنسمون وقتی دهن این قد باشه یعنی شما در 10 متری شیء هستید. ببین دوست من وقتی فاصله در این حد باشه شما در 10 متری مکانتون هستید. حالا اینا تو ذهنتون داشته باش، بالاخره هر شرایط خاص خودشو میطلبه. الان ما میریم جلوتر، ما فاصله متراژیمون رو کمتر میکنیم. ببین دوست عزیز من اومدم اینجا که کمتر باشه. ببین اینجا اقدام به زدن میکنم، میخوام ببینم حتی دیوارهای سنگی اینجا هست که اینا رو باید یک آنتن بزنیم بعد کارمون. الان من میخوام اینجا دوباره بفهمم چه خبره. آخه این لاک پشت چیزی درون خودش هست. ببین دوستان درون لاکشه، بغل سرشه، زیرشه یا با ابعاد دورتر از این فاصله پنهون. ببین دوستان من گرفتم روی سر لاک پشت. ببین بلا فاصله به من چیز میرم پایین، بلا فاصله همگرایی میده، میام وسط خود لاک پشت، وسط یعنی دقیقا الان رو وسط لاکش دارم میزنم. ببین دوست من باز داره برگشت به پایین داره. الان اگر دقت کرده باشیم فاصله چقدر شد؟ فاصله نصف اون چیزی بود که ما تقریبا جلوتر گرفتیم. خب ما میایم جلوتر، ما میایم از نزدیک خود این لاک و یک دستگاه اینجا میزنیم. ببین الان شما توجه کنین دستای منو. ببین دوست عزیزم ما الان رو خود نقطه ایم دیگه. ببین روی قسمت پایین اولین نزدیکترین ضربه رو میخواد به ما بده. ما عمدن برمیگردیم روی سر لاک پشت، دوباره برگشت داریم به پایین. ما برمیگردیم میخوایم عمدن از زیرش رد بشیم، از خود سازه لاک پشت رد بشیم. ببین دوست من سریع چرخش داره به قسمت پایین، میگه هر چیزی هست. دوستان عزیز میایم بالا، میگید اگر چیزی هم باشه درون. من الان رو خود لاک پشت وایسادم. ببین دوست عزیز من روی خود لاک پشتم. الان من
میخوام یه دستگاهی رو خود لاک بزنم ببینم قیچیم کجا هستش. ببین دوست من برگشت دارم و اولین قیچی، ببین حتی بدن من تراز نیست ولی دستگاه خودشو تراز میکنه، میگه آی دازور برگرد نسبت به زاویه. من برمیگردم خودم رو تراز میکنم و این اولین ضربه در من. ببین دوست عزیز من، ببین ضربه در من کجا میشه. ضربه در من میشه توی این بدنه. از دوست عزیزم خواهش میکنم با حوصله بیاد لیز نخوره، جا بسیار بدی هستش. ببین اولین دستگاه من قفلش اینجاست. ببین دوست عزیزم خیلی راحت، ببین قفل کرده روی دم لاک پشت. خب من میام از خود سازه رد میشم رو به اصلا پشت سرش میذارم، یعنی پشت سر منه. اینجا رو داشته باشید من ول کردم، میخوام ببینم چطوریه کنش دستگاه. ببین دوست من میگه دازور ول کردی چیزی رو به روت نیست. ببین بازم شما حتی مگه من چقدر از من نیم متر از خود نقطه دور شدن فوری دستگاه میگه که شما دود رد کردی. ببین این یعنی برگرد شما آقای دازور، برگرد پشت سرت. من به همین راحتی همینجا که هستم یه 180 درجه میچرخم و ببین دوست من ببین نقطه دوم و قفل دوم اینجا، یعنی قفل دیگه داد روی دوم بخوایم حساب کنیم. ببین چقدر این لاک پشت من فاصله میگیرم که قفل اول شما ببینید. ببین قفل اول نزدیک این پرهای بلوطه، پرهای پاییزی بلوط که ریختن. ببین قفل دقیقا اینجا میشه. یکی از قفلامون رو بدنه خود لاک پشت رو چیز شیبشه. من میام پایین تر، من میام پایین که از پایینم یکی بزنم ببینم این کجاست. ببین دوست عزیز من بلا فاصله میاد زیر دقیقاً دم لاک پشت یه قفل چیزم دارم، قفل سومم اینجا به من داد، یک قفل، دو قفل، سه قفل. یه قفلم از طرف بالا داد که خورد اینجا. الان من مجبورم برگردم و از غرب به شرقم بزنم. ببین از دوستان خواهش میکنم بیاد رو خود لاک پشت قرار بگیره دوست فیلم بردارمون که قشنگ منو تو میدون دیدش داشته باشه. ببین دوست من الان دارم زیر خود لاکم از 3 جهت زدم، از یه جهت دیگه مونده. از کدوم جهت مونده؟ غرب به شرق مونده. من غرب به شرق خودمو تراز نگر میدارم، ریلکس میشم. ببین دوست من بلا فاصله، یعنی تا من بخوام بجنبم نقطه رو به من داد. ببین دوست من میگه از اینجا کار شما شروع میشه. از کجا؟ از حالا جالب هستش اینجا یک نقطه جالبی هستش، یک سنگ الان نشون دوستان میدیم. ما مجبوریم رو خود این لاک کار کنیم، شاید چیزی درون لاک باشه. چون ما الان که بیایم اینجا ببین کجا قفل به ما میده. ببین دوست من حالا برخورد کرد به خود لاک ولی من یه ذره فاصله ما کم میکنم. ببین بازم خورد به بدنه، من مجبورم یکم فاصله ما ازش رد کنم که دوستان ببینن. ببین دوست من به راحتی داره قفل به من میده، میگه یه چیزی در منتها علیه دم لاک پشت هستش. یک لاک پشت باستانیه، لاک پشتی که کار حالا دست طبیعته ولی تمدن‌های باستان روش کار کردن، دمش خیلی شکل بهش دادن و مرتب. الان یه دستگاه دیگه من اینجا میزنم. ببین دوستان ببین راحت داره به من یه قفلی میده. من بیام رو خود لاک اینجا رو هم داشته باشه، اینجا دیگه مرکز کاره. ببین دوست من مرکز کار اینطوری بسنجید، از 4 تا نقطه رو ضربه در رو که طی کردین میاد وارد مرکز میشید. اینجاست که هم دستگاه دیگه بهتر و با سرعت‌تر و بهتر عمل میکنه. ببین دوستان من دوباره دم لاک پشت اینجا ببینید توی فیلم، من اینجا که بزنم ببین راحت داره به من میده. ببین یعنی هر چیزی هست بینه، ببین هر چیزی هست در این. حتی این قوس از دوستم خواهش میکنم این قوس به این زیبایی همونجا بگیره. ببین این قوس بدن لاک پشت اینجاست، لاک اینجا قوس میخوره و اینجا دم لاک پشته. میگه هر چیزی هست. الان ما کار به اطراف نداریم، ما بقیه نقاط هم باید کاوش کنیم، ولی هر چیزی هست به ما میگه در اینجا هستش که ما 100% اینا باید با دقت دوباره بزنیم و
هر چیزی هم که اینجا بود، حتی از سر سوزن تا چی بگم 1 تن هر چی باشه. ما الان رو خوراک نقره زدیم، رو طلا هم تست میکنیم که دوستان متوجه بشن که ما چیزایی چه خبر اینجا. هم رو طلا میزنیم، هم رو نقره میزنیم، هم رو مفرد. اولین درسمون اولین آزمایشمون روی نقره باستانی هستش که دوباره از دوستان خواهش میکنم این بحث آموزه. من عمدن از لاک پشت میکنم، میام یه ذره ایورتر. ببینید الان دست چپ من روی دم لاک پشت حدوداً وایساده، ولی دست راستم رد کرده روی زمینای اطرافه. ببین چطوری خودشو با چه سرعتی میرسونه. میگه خودت تراس کن، نقطه اینجاست. حالا من میام جابجا میشم، دست راستم منتهله رو دم لاک پشت هستش حدوداً، دست چپ از محدوده خارجه، برعکس میشه. ببین الان دست چپ اومد و خلا رو پر کرد و با 2 آنتن شما میفهمید که در چشم من الان نزدیک میشم. ببین نقطه اول از اینجا داره به من میده، ولی نقطه وسط از خود لاک شروع میشه تا اینجا. این نیست که دوستان حالا شما بگید چون اینجا داده. دوست عزیزم باید ابعاد کارت رو رعایت کنید. اگر نقطه اینجا به شما داد، اگر نقطه تو این لبه به شما داد، شما باید تا اینجا بردارید. اینجا داد، شما باید تا اینجا بردارید. روی خود دم داد، شما باید تا اینجا بردارید. اینا رو نکاتی هستن که دارن خدمت دوستان عرض میکنم. در موقع کار شما فاصله به کارتون بدید. اگر 1.5 من الان بخوام اینجا ابعاد کارم رو در بیارم که برای دوستان توضیح بدم تو این شیبه بسیار تند. ببین اولین ضربه در من کجا میشه؟ اولین ضربه در من اول برگای پاییزی که درخت‌ها ریخته، اینا برگای اولین قفل من اینجا میشه. خب قفل اولم اینجا میشه، قفل شرقم اینم یه قفل دیگه. ببین دوست من اینم یه قفل دیگه. خب این قفلم اینجا میشه. خب من بخوام حساب کنم این 1.5 متر، 1.5 متر حالا در اینجا قفل کرد تا اینجا 1.5 در 1. خب حالا من نمیشه بیام چیز کنم، من باید 20 سانت 30 سانت روی هر فاصله قرار. اگه قرار یه چکش اینجا بزنم، یه چکشم 20 سانت بالاتر بزنم. اگه قرار اینا سوراخ کنم، 30 سانت بالا هم سوراخ کنم. اگه قرار این خاک اینجا رو بکنم، 30 سانت دوباره باید من بردارم. همیشه نسبت به دستگاه هر چیزی به شما داد، هر لوکیشن به شما دستگاه داد، شما سعی کنید یه 30 سانتی یه 20 سانتی روی 4 جهت کار خودتون بندازید، اضافه تر بگیرید که خطای کار رد بشه و چیزی هم اگر درون بدنه موند شما بتونید به راحتی اونو شکار کنید و از بدنه خارج کنید. به چه دلیل؟ دلیلش همینه، چیزی از درون بدنه پیش شما رد نشه و دوباره کاری نشه، یا کلاه نره سر دازور و راحت جنس ها بتونه در بیاره. خب ما الان یه عمق‌زنی، 2 تا عمق‌زنی ما اینجا داریم. ببین ما یه عمق‌زنی تو خاک داریم، یه عمق‌زنی تو سنگ داریم. ما الان یه عمق‌زنی اینجا داریم. ببین دوست من اینجا قفل کامل ما داریم. ببین من یه عمق‌زنی اینجا انجام میدم که دوستان متوجه بشن در چه عمقی هستش. ببین دوست عزیز من، ببین زیر نیم متر، حتی زیر نیم متر دور زده اینجا. 1.5 متر که بخوایم حسابش کنیم 75 سانت میشه، نصفش میشه 50 سانت. میگه نیم متر اینجا تو محیط خاک. من میام تو محیط سنگی میخوام دستگاه بزنم، اینه که الان دازو رو به چالش میکشه. ببین من با 2 تا محیط متفاوت اینجا برخورد کردم دوستان، یه محیط خاکی، یه محیط سنگی. ایناست که میگم تکنیکا رو یکی یکی باید شما اجرا کنید تا به نتیجه برسید. الان من تو محیط خاکی زدم نیم متر، میخوام وارد محیط سنگ بشن که ببینم سنگ چقدر به من چیز داد، سنگ چقدر به من عمق الان میده تو بافت خود سنگ. من میام اینجا از دوست فیلم بردارن خواهش کنم دقیق بگیر. ببین من قفل سینما دارم اینجا روی بافت صخره‌ای. خب من با اجازهتون عینک‌ها رو بردارم. خب من اینجا یه نقطه پیدا میکنم، دست چپ روش، ببین دست راست بالا. حالا اینجا رو داشته باش، اینه که خیلی مهمه. ببین دوست عزیزم اینجا دقیقاً 1 متر، 1 متر داد.
1 متر من تو صخره باید برم پایین. اگر بخوام از تو صخره برم ورودی یا پیدا کنم 1 متر اینجا را باید بشکافم. اگر بخوام از تو خاک برم نیم متر باید برم. ببین دوست عزیز من، اینا نکاتی خواهش میکنم به ذهنتون بسپارید، اینا رو تو عمل انجام بدید. 20 بار 30 بار 10 بار یه نقطه، آقا نقطه دیگه مال خودته، نه کی میخواد بیاد سراغت. های بیابونه، تو دل بیابون داری کار میکنی، بالاخره یه هدیه از طرف کیان هستی بهت داده. خب آقا این نقطه شما، خب شما 10 بار 5 بار 20 بار بزن که دقتت بره بالا، که خزری به خطات بیاد پایین. دوست من، با 1 بار زدن اقدام نکن، حتی اگر چنین سازه خوشتراش و زیبایی داشتی که خودش داره باهات صحبت میکنه یه لایک پشتی. حالا اگه ما دازینگ نباشه، دستگاه نباشه، ما چطوری میتونیم سنگ چند تونه؟ این سنگ من نمیتونم بگم چند تن این لایک پشت، شاید اصلا 100 تن باشه، بزرگه ولی تراش خورده. ولی دوست من شاید 50 تن باشه. این سنگ باید دستگاه باشه، یه قدرت نفوذ داشت و ما الان بخوایم این سنگ الان با مارکای بازار بزنیم، شما یه مارک بازاری برا من بیار، این لایک پشت همینطور تقدیمت میکنن که بتونه نوع جنس و کجا هستش و در کدوم منطقه هستش به ما نشون بده. لاک پشت به این زیبایی دازینگ هم در کمترین زمان به ما داد. خب ما نقطه اولمون اوکی شد، ما اول میدونیم که نقطه اول ما اینه. پس حالا چیکار میکنیم؟ از نقطهمون فاصله میگیریم. من همینجا میام که دوست عزیز فیلمبردارم از بالا بگیره منو. من الان از خود نقطه فاصله میگیرم، میخوام 500 متر جلوتر از من دیگه با این کاری ندارم. نقطه‌مو پیدا کردم، میدونم کجاست، چکشکاری روی بدنه خود این سازه انجام میدم، خاکای زیرش هم چیز میکنن که ببینیم چی داریم اینجا. فعلا با خوراک نقره این باید با طلا و با مفرقم روش کار بکنیم. ببین دوست عزیز، من الان میام 500 متر جلوترش میخوام بزنم ببینم چه خبره، آیا چیز دیگه هم هست. ببین دوست عزیز، میگه در روبروی شما چیزی نیست. من یه ذره چه مثلا 8 جهت اصلی دیگه باید بزنم، شمال جنوب شرق غرب، شمال غربی شمال شرقی، جنوب غربی جنوب شرقی. خب من الان رو به غرب با تقریبا جنوب شرقی ها زدم. ببین این جنوب شرقی میگه چیزی نیست، اینم میام جنوب تقریبا میگه چیزی نیست. حالا منهای این تیزی سر و بالایی که من دارم باید برم از بالا بزنم بیام. خب من یه دستگاه رو به خدمت دوستان عرض کنم، شمال رو به شرق میزنم. ببین این دستگاه رو به شرق من. دوستان عزیز، یه نقطه اینجا به من داد، با توجه به دهنه آنتن من میفهمم علاوه بر این نقطه یک نقطه دیگه هم در سمت مقابل. از دوست فیلم بردارم خواهش میکنم یه طوری آروم بیاد پایین همینجا که اینجا بتونه منو بگیره که من کجا رو دارم میزنم. آروم و با دقت بیا پایین دوست من. خب دوست عزیزم همینجا یه طور چیز کن. ببین الان اگه شما دقت کرده باشین این دره یو شکله، یوه مثل وی یو هم نه، حالا وی حسابش کنیم بهتر، مثل یه هفته فارسی خودمونه. خب من الان ببینید با توجه به دهنه آنتنا شما حدس بزنید من در چه فاصله ای هستم. ببین دوست من راحت، ببین الان دوباره راحت یه نقطه به من داد با توجه به دهنه آنتن که نزدیک 30 سانته یا بیشتره. من متوجه میشن که فاصله من حداقل در 200-300 متری هستش. اگر درخته رو میبینید تنهاست، اون درختی که تو شیب سمت چپمون یه درخت بزرگ و تک اونجا، تقریبا من اینجا بخوام محاسبه کنم ببینم کجای این درخت میشه. ببین سمت بالای درخته، هر چیزی هست چون یه قلب سنگ های اونجا ریخته و از همین فاصله میشه قلب سنگ ها رو هم دید. یه نقطه دیگه به من داده در منتهی علیه سمت چپ درختی که به صورت تکی اونجا هستش. خب من رد میشم، یه دستگاه دیگه رو به شمال میزنم، چیزی به من نداد. یه دستگاه رو به
شمال شرقی چیزی به من نداد، یکی هم رو به چیز میزنم غرب میزنم، اینجا هم چیزی به من نداد. ولی ببین راحت، به همین راحتی تا من میام در منتها علیه غرب قرار بگیرم، یکم رو به شمال غربی نقطه، من رو به غرب که وایسم، ببین دستگاه بلافاصله میکنه و خودش مسیر رو به هم نشون میده. من یه ذره که دوباره بیام این برتر، دوباره عکس اتفاق میفته، میگه شما در این فاصله دور یک نقطه دیگه هم دارین، در 300 متری جلوتر از شما در لاین سمت چپ این دره. دوستان عزیز، این لاک پشت شد یه نقطه، یه نقطه هم اونجا به ما داد 2 نقطه. اینا رو فراموش نکنید. وقتی من میگم، عرض میکنم، من نمیگم، تجربه 30 ساله منی که داره خدمت شما اطلاعات میده. ببین در شاه 500 متری بند وقتی من میگم بزنید اینه. خب شما در نهایت آرامش نقطه آ را پیدا کردید، این هم شد نقطه ب. ببین الان من دوباره برای آموزش، من الان میتونم روبرو نقطه وایسم و ببین من روبرو نقطه وایسادم و الان داره ابعاد کمتر میشه. من اصلا دست ما فراخ میگیرم، ببین بین دو تا دستام خیلی فراخ میگیرم، ولی ببین داره جمع میشه. حالا من جمع میگیرم، ببین میگه نه آیه دازور، ابعادت اونجاست، بالای درختی که در شیب هستش، سمت رو به شیب تپه اونجا هم هست. حالا یه سازهای سنگی هم همونجا داریم، با چشم خودمون ما انشالله از همینجا حرکت میکنیم که با دوستمون اونجا هم اون نقطه هم بتون نشون بده. این نقطه رو دوست عزیز من، ما الان با خوراک نقره زدیم، خود لاک پشت گرفت، میریم برای اونجا که اون نقطه هم از فاصله چقدری بزنیم، باز برگردیم اینجا و یک جنبندی کنیم با خوراک های دیگه که به شما بگیم باید چیکار کنیم. دوستان با ما باشید. ببین ما همینطور که داریم میریم، ببین چقدر مسیر طولانیه. الان ما با بریم تو دره، از دره هم بریم رو سنگلاخ‌های پشت چیز، ببینیم اونجا چیه. با ما باشید دوستان. عزیزان همراه، ببین من لازم دونستم اینجا یه چیزی خدمت شما عرض کنم. این نقطه آی ماست، ما میخوایم بریم این نقطه آ به این عظمت و به این زیبایی. نقطه هم داده تقریبا پایین دست خود لاک پشته. حالا ما میخوایم بریم رو نقطه ب که 300 متر با ما فاصله داره. دلیل این دوستان عزیز که میگم شما در فاصله هر جا که یک نمادی دیدین 500 متر، حالا چاه باستانی باشه، تپه باستانی باشه، مقبره باستانی باشه، هر چیزی باشه که از باستان، بوی از باستان بده، شما باید شعاع 500 متر حداقل در نظر بگیرید. میریم دوستان برای نقطه ب که اونجا هم خدمتتون ارائه بدیم. همراهان عزیز ببینید ما نقطه آمون که تشخیص دادیم الان منطقه همینجاست که روی دم لاک پشته، که ما باید با دقت اینا دوباره بررسی و بعد اقدام به یک حفاری بسیار مهمی کنیم. میریم برای نقطه بمون اونجا که ببینیم اونجا چه خبره. دوستان با ما همراه باشید. عزیزان کانال همینطور که میبینید این سر لاک پشت هستش، این برای توضیحات آخری که برین رو نقطه به این گردنه، این بدن و لاکه. حالا از دوست فیلمبردارم خواهش کنم از پایین بیاد و یه نمایم از اینجا بگیر که ببینید این لاک پشت چه لاک پشت زیباییه و درون این شیب قرار داره. از دوستم آروم خواهش میکنم خودشو برسونه به ما، خیلی آروم بیاد، عجله نکنه. اینجا که دوستمون بگیره مشخصه، اینم گردن خود لاک پشت. حالا دقت کنید یه ذره دوستم بیاد بالاتر، حتی گردن خود لاک پشتم اینجا مشخص هست. دوستان در ادامه با ما باشید که میریم رو نقطه آ بودیم، بریم رو نقطه ب. دوستان عزیزم ما حدود 150 متر از خود لاک پشته اومدیم و
تک درختی که در شیبه خواستیم در یک ویدیوی بهتری به شما نشون بدیم که نقطه بی ما هست و ما اینجا اقدام به زدن یک آنتن میکنیم. شما حالا تفاوت بین دو آنتن اینجا تشخیص بدین، اونجا چقدر باز وایساد و حالا اینجا. ببین دوستان دقیقا فاصله نصف شده. ببین فاصله که از بغل لاک پشت گرفتیم درختی که روبرومون تو شیب هست، الان که رسیدیم اینجا ببین فاصله چقدر شده دوستان. ببین باید وقت بدی، فاصله اصلا نصفه. حالا هرچی من بخوام برگردم عمدن خودمو تغییر جهت بدم دستگاه اجازه نمیده، دستگاه قفله. عین یه موشک حرارتی که قفل کنه حالا رو مثلا نمیدونم اگزوز هواپیما، رو قسمت های حرارتی یک مثلا شیئی. الان دوباره دوستان اینجا ببینید من نشسته میزنه از بالا. ببین یعنی فاصله دقیقا نصف شده. ما نصف راه آمدیم الان نصف شده. ما میریم برای نقطه‌ای که اونجا هستش که ببینیم چیه. عزیزان همراه هم در این غروب بسیار زیبای پاییزی، رو به غروب اونجا لاک پشته که ما برگشتیم از حاشیه تپه رد شدیم، وارد کف چیز تپه شدیم و الان در نزدیکی درخت هستیم. ببین همین تک درخت. الان من اینجا میزنم و شما دقت کنید به این نقطه ما کجا هستش. اینجا سنگچین های عجیبی هستش، یعنی یه سنگچین هایی هستش زمان باست. من عمدن یکی رو به شمال بزنم، خب خبری نیست، یکی برمیگردم. ببین دوستان اینجا شما به یک نکته کلیدی برسید. ببینید وقتی میگم دازینگ حرف میزنیم ببین فاصله چقدر شده. فاصله دهنه آنتن رو ببینید، نقطه برم کشف کردیم، نقطه آ لاک پشت، نقطه ب جلوتر. ببینید با توجه به این دهنه دو آنتن الان من میدونم باید باید فرصت بدی بهش، باید فرصت بدی تا نقطه حد. اگه من بخوام از خودم عمدن بدن ما رد کنم ببین دستگاه نمیذاره، میگه آقا داری از مسیر خارج میشی. ببین دوست من یه بار دیگه چندین بار اقدام به زدن کنی. ببین دهنه آنتن شد اصلا حدودا یه 10-12-13 سانتی هست. میریم جلوتر چون بخوایم اینجا راه بریم اشتباه میکنیم دوستان، اینا در نظر داشته باشید. باید گام بردارید و برید جلوتر. حالا چند متر رفتید جلوتر اشکال نداره. ببین من درختم الان پیشمونه. ببین دوست عزیزم سمت یعنی دقیقا همین سمت شمال درخت شد. میایم جلوتر. ببین دوست عزیزم این گفتم اینجا یک مقبره های باستان و یک سنگچین هایی هست. ببین از ما از کجای اون لاک پشت به این زیبایی دوباره اومدیم وارد یه شیب شدیم. همینطوری که میبینید دستگاه اینجا رو به ما داده. ما خیلی اینجا چیز داریم، سنگچین های زیادی داریم. اگه دقت کرده باشین چندین سنگچین هست. اینا از زمانهای چون جلبک های روشون نشون دهنده است. ببین جلبکی که روی این سنگ اینجا نشسته نشون میده این سنگ چه زمانی تا حالا اینجا هست. جلبکی که روی خود بافت سنگ هستش نشون دهنده قدمت زیاد این سنگ. خب ما همینجا یه دستگاه دیگه میزنیم دوستان دقت کنید. ما دقیقاً از بغل لاک پشت اومدیم دو نقطه پیدا. اینم نقطه ببین به همین راحتی، یعنی حتی پشت سنگ من خیال کردم روبروی سنگ. ببین یعنی یه نقطه اینجا به من داد. ببین دوست عزیز من الان برگشت آنتن چپ رو حساب کنید، آنتن راستم الان روی خود نقطه است. آنتن چپ رو حساب کنید با چه سرعتی خودشو میرسه. الان آنتن راست حساب کنید ببین با چه سرعتی خودشو میرسه. میگه شما در این راستا قرار می، من در این راستا قرار میگیرم و نقطه من پیدا کردم. میام نزدیک دوست عزیزم اینجا. ببین دوست عزیزم اولین ضربه در شد کجا؟ پشت خود سنگ اینجا. یعنی
من بخوام برگردم، ببین ضربه در کجا میره. ببین الان من هی برگردم دنده عقب بگیرم، به قولی بیام جلو، ببین ضربه در شروع و قفل کامل. ببین عزیزم، حتی یه چیز جالبی هم که اینجا، حالا بعضی دوستان به اینا میگن اسکنه، حالا نمیدونم، بعضی از دوستان به اینا میگن اسکنه، حالا تو دنیای باستان اسمشون هست، ولی ما رو دازینگ آورده اینجا. ما کاری به چیزی نداریم، به علائمی چیزی. دستگاه دازینگی که ما رو آورده اینجا دوباره از 4 جهت چون راه به ما میده سری میزنیم. نقطه اولیمون شمال به جنوب، نقطه دوممون غرب به شرق، نقطه سوم ما جنوب به شمال. بله اینجا میشه تقریبا یه سازه. این ابعادش بزرگتره، این ابعادش از ابعادی که بغل چیزی زیر اون لایک پشت هست، اینجا هم درون این سنگ ها اینجا، یعنی تقریبا 2 متر در 1.5 این سازه. و ما الان روی چیز قرار میگیریم اینجا. ولی جالب این دوستان عزیز، از دوست فیلمبرداران خواهش کنم اینو بگیره. چه اسکنه واقعا جالبی که حالا بعضی دوستان اشاره میکنن میگن اسکنه، ولی خب ما را دستگاه آورد بدون هیچ گونه اطلاعی از مکان باستان. ببین من الان روی خود اینجا یه قفل کامل میزنم. بله سرعت من عالیه. خب ما میایم اینجا یه آنق گیری میکنیم. یک و نیم متر اینجا به ما عمق داده در محیط خاک، چون ما در سطح یک شیب تپه هستیم. این تپه که نه، تقریبا رو به کوهستانه، این دامنه پایینه که دیگه با خود پایین چیزی راه نداره، یعنی در منتها علیه شیب آخره. 1.5 متر اینجا به ما عمق داده که حدوداً 1.5 و اونم 75 سانت میشه، تقریبا 2.20 تا که اینجا به ما عمق داده. و این اسکنه زیبا هم وجود داره که خیلی علاقه دارم. چقدر لذت بردم از این اسکنه که این لیزر تراش داده، چقدر جالب و چقدر عالی. ببین دوستان، تکنیک های دازینگ خواهشاً به خاطر بسپارید. دوستان ما از چه فاصله ای از غروب آفتاب اومدیم و اینجا هم نقطه برم پیدا کرد. دوستان میریم برای در آوردن اشیایی که زیر لاک پشت هستش و اینم نقطه دوم ما هستش. دوستان در ادامه با ما باشید.